زیبا، من میخواستم در مورد تو الان بعد از یک ماه خورده ای از کورو برگشتی، از این محلی که رفته بودی برای اینکه خودتو بازسازی کنی و یه سری روابط جدید رو تجربه کنی. یه چیزی که همیشه برای من سوال هست اینه که اصلا معیار برای کسی که میگن بیمار روانی یا روحیه چیه؟ یعنی با چه معیاری میشه کسی رو بیمار روحی روانی نامید؟ با چه معیاری میشه گفت که این آدم سالمه؟ یه سوال. یکی دیگه این که اصلا این درسته که یه آدمی رو، تمام زوایای شخصیتی یه آدمی رو زیر یک نام بیمار روحی، بیمار روانی قضاوت کرد و به قول خودت، خب یه مقدار برای من قبلا توضیح دادی، حالا یه مقدار باز جلوی دوربین که همه استفاده کنیم. اولا های و سلام و درود و هرچی که به هر زبانی دارم ابراز احساسات خودم رو به تمام افرادی که فیلم رو نگاه میکنن میگم، نشون میدم. و یکی هم این که بگم که اول اینجا کجاست؟ برلینه. من فردا برمیگردم به هامبورگ و امروز که از کلینیک برگشتم، خب اومدیم یه توقفی یکی دو روزه پیش جاله داشته باشم، جاله رم که همه دوستان میشناسن. ولی این سوالی که تو کردی یه سوال خیلی گسترده ایه، خب و من تصمیم دارم که کلن در رابطه با این مسئله اصلا بیمار بیماری و این شاخص سلامتی و بیماری چیه صحبت بکنم و اینکه خودم رو هم در رابطه با حالات روحی خودم رو صحبت بکنم. این رو به صورت کلیپ های مختلف برنامه‌ام هست که یک مقداری بعد از اینکه از مسافرت استراحت پیدا کردم، یعنی استراحت کردم و به یه آرامشی رسیدم، این کار رو حتما شروع میکنم. اما در رابطه با این سوالای تو که خیلی مفصله، به یه قسمتش در این کلیپ اشاره میکنم و اون این که کلن مسئله بیماری و اون هم بیمار روانی در جامعه ما به عنوان بیشتر از اینکه خودش اصلا به خودش پرداخته بشه، به عنوان یک اهرم سرکوب استفاده میشه. یعنی طوری که مثلا به عنوان یه مارک یا یک چیزی زده میشه به آدم ها برای اینکه این انسان ها تحقیر بشن. فرض به طرف میگم، این مسئله رو من بارها از طرف رسانه های مختلف توی از طرف افراد مختلف در رابطه با خودم دیدم، از طرف شریکان زندگی خودم این مسئله رو تجربه کردم، از طرف نزدیکان و آشنایان اینها رو دیدم و این عامل سازنده نبوده، مخرب بوده. به خاطر مخرب بوده، به خاطر اینکه ما اصلا قبل از اینکه اصلا از این تعریف بکنیم یه تعریفی داشته باشیم و بعد بدونیم که به این مسئله چجوری این تعریف هایی که انسان ها از لغت ها میکنن، خب حتی از کلمه روانی، این تعریف بایستی در جهت ارتقای انسان ها باشه، نه جهت سرکوب. در حالی که ما میگیم که آهان این فرد روانیه، خب نتیجه یعنی که این فرد را کنار گذاشته بشه. اما من شخصا و علمی که برای بازسازی روحی و روانی انسان ها کار میکنه به این مسئله اینجوری نگاه نمیکنه، بلکه نگاه میکنه میگه خیلی خوب این فرد چه نارسایی هایی رو داره که در رابطه با این نارسایی ها یا ناهنجاری ها یا ناملایمت هایی که در وجود این انسان به وجود اومده، نشاط و آرامش این فرد برای یک زندگی و همزیستی خوب در جامعه و یک زندگی و یک زندگی پرنشاط ازش کم شده. این عامل چیزی نیستش که ما بخواییم، اگر این تو همه انسان ها هست، یعنی ما میتونیم بگیم به در واقع هیچ انسانی، هیچ موجودی نیست که همین چیزی رو نداشته باشه. انسان رو، حالا من در مورد انسان میخوام بگم. من یه سوال دارم، میخوام بدونم نظرت چیه.
توی این کشور مثلا توی آلمان ما میبینیم که افراد معلول یا حالا کسایی که به هر دلیلی بیماری دارن پا به پا و شونه به شونه آدمای دیگه دارن زندگی میکنن، امکاناتشون براشون فراهمه، پیش قضاوت نمیشن، سرزنش نمیشن، تحقیر نمیشه، کمتر میشن، حالا یا حداقل خیلی. مثلا تو ایران اینجوری نیست، مثلا دیوونه توی ایران یک فحشه، یا مثلا خود تو فکر کنم توی نوشتهات خوندم یا نمیدونم تجربه خودم بود که به دیوونه ها تو خیابون سنگ پرت میکردن، یا نمیدونم آدم های معلول همیشه معلولیتشون یه ابزار تحقیره. تو فکر میکنی علتش چیه؟ چرا جامعه ما انقدر گاهی بیرحمه؟ چرا مردم انقدر بیرحمن؟ و چرا مردم اینجا یه کمی خب این مسئله به تربیت اجتماعی برمیگرده، به سلامت جامعه برمیگرده، به اون روند نوع رابطه‌ای که انسان‌ها با هم دارن. ببینیم وقتی که اینجا چرا دلیل بر این نیستش که این افرادی که در اروپا هستن از ما بهترن، ما ایرانی‌ها بدیم یا ما نمیدونم شرقی‌ها بدیم، نه این نیست. همه انسان ها در نهاد خودشون و در ذات خودشون در واقع اون چیزی که دارن یکسانه، اما این افرادی که نمیخوام که به اروپا و به این کشور به عنوان یک کشور کاملا ایدئال نگاه بکنم، اما در رابطه با این چیزی که سوالی که تو میگی، به خاطر اینکه چرا مثلا همین مسئله روانی، مثلا اینجا خیلی راحت طرف میگه من مشکل روحی دارم، من مشکل روانی دارم. مهم. مثلا یکی از چیزایی که اینجا ممنوع به این آقا خیلی راه خانم بود، البته بوغزت، مثلا بوغزادن اینجا واقعا به ندرت پیش میاد. حالا اینم به هر حال بگذر. ببین این مسئله این که اصلا چرا راحت بیان میکنن، در حالی که تو جامعه ما این مسئله راحت بیان نمیشه، حتی به عنوان یک اهرام سرکوب استفاده میشه. خب به تربیت برمیگرده، به مسائلی که تو این جامعه انجام شده، مبارزاتی که انسانهای اندیشمند برای این مسئله انجام دادن. ما البته علم روانپزشکی، علم روانشناسی، علم جوانی، من نمیخوام کشور خودم و افراد خودمون رو محکومشون بکنم، سرزنششون کنم که چرا شما این کارا رو میکنید. میدونید من میخوام فقط دو تا واقعیت رو بگم و انسان ها خودشون از هر طرف خودشون این به طور اتونوم، به طور خودکار در درون خودشون میتونن تشخیص بدن چی خوبه چی بده. من یه توصیفی از این، از تمام کلیپ هایی هم که تصمیم دارم درست یعنی تهیه کنم بعد از اینکه، یعنی از هفته آینده تهیه میکنم، میخوام این مسئله رو باز کنم. و این مسئله معلولیت، مسئله بیماری مختلف، سرطان، یا حتی طرف کسی که ایدز داره، هپاتیت داره، نمیدونم انواع بیماری های مختلف رو داره، میگه خب این به من تعلق داره، یه قسمتی از این، چرا من خودم رو تو این رابطه سرزنش بکنم؟ یه قسمتی این چگونگی برخورد به مسائل، چگونگی برخورد، خودش یک علمه، یک هنره که شما مثلا فرض کن با نارسایی ها و با ناهنجاری های مختلفی که توی این نارسایی ها رو افراد خودشون که به وجود نمیوردن تو خودشون، یه عللی باعث شده. ما میخواییم چگونگی برخورد و روش برخورد به مسائل رو روش بحث کنیم. و من الان چقدر فرصت هست؟ یه دقیقه در این جا فرصت میخوام اینو بگم، یعنی یه دقیقه، که اصل بحث اینه که آموزش ببینیم همه و یاد بگیریم که چگونه به مسائل وهله اول برخورد کنیم، بعد سر این که چگونه اون فرد رو بازسازی بکنیم، بازسازی های روانی هیچی هستن، اول اصلا این مفاهیم پرویز کشه و به این مسائل برخورد میشه. مرسی. حالا بازم بحث رو ادامه میدیم. من یه نمایی هم از اینجا میگیرم که میدونه توی بیرونه.